میلیاردها ستاره درون کهکشان راه شیری ما وجود دارند. هر کدام با داستانی متفاوت از تولد تا لحظه مرگ ستارگان نیز خارق‌العاده است. بعضی از آنها شروع به پخش کردن لایه‌های بیرونیشان به اعماق فضا می‌کنند و برخی با یک انفجار عظیم ابرنواختری توده‌ای از گرد و غبار را در محیط پیرامونشان به جای می‌گذارند. این سحابی زیبای کسیوپیا A است، یک گورستان ستاره‌ای اسرارآمیز که نشان از پایان شکوهمند زندگی یک ستاره می‌دهد. کس A در فاصله حدود 11,000 سال نوری از سیاره زمین و در اعماق صورت فلکی ذات‌الکرسی قرار گرفته. احتمالاً چیزی حدود 350 سال پیش یک انفجار عظیم رخ داده. این منظره خیره کننده را تلسکوپ فضایی هابل و رصدخانه پرتو ایکس چوانت را به نمایش گذاشتند. در اینجا هر رنگ نشان از حضور عنصری خاص دارد، اما اکنون همه چیز تغییر می کند و این جیمز وب است که چشم قدرتمند خود را در طیف فروسرخ به رخ می کشد. زندگی ستارگان داستانی خاص و شگفت‌انگیزه. درست همانند ما موجودات زنده روزی متولد میشن، تحت تأثیر قرار میگیرند و سپس پس از طی کردن مراحل مختلف زندگیشان میمیرند و پایانی با شکوه دارند. مدتی قبل جیمز وب با استفاده از دوربین فروسرخ میانی خود موسوم به میری این نمای زیبا را از مرگ این ستاره ثبت کرد. این همان بقایای ابرنواختر کسیوپیا A را نشان می‌دهد که توسط یک انفجار ستاره عظیم رخ داده و نور آن حدود 340 سال پیش به زمین رسیده. کس A جوانترین بقایای شناخته شده از یک ستاره در حال انفجار و پرجرم در کهکشان ماست که آن را به فرصتی منحصر به فرد برای مرگ چگونگی وقوع چنین ابرنواخترهایی تبدیل می‌کند. این جرم بهترین سوژه برای دیدن میدان زباله یک ستاره منفجر شده است که می توانیم با کالبد شکافی اون بفهمیم که چه نوع ستاره‌ای قبلا اونجا بوده و حتی روند انفجارش به چه صورتی اتفاق افتاده، چیزی که تا پیش از این هیچ خبری از اون نداشتیم. این رنگ‌های خیره کننده در طول موج فروسرخ میانی از کس A در واقع همان نورهای فروسرخی هستند که به طول موج‌های نور مرئی تبدیل شدن و همین حاوی اطلاعات علمیه که در حال پردازش هستند. اگر کمی دقیق تر نگاه کنید، در قسمت بیرونی حباب به خصوص در بالا و سمت چپ پرده‌هایی از مواد قرار دارند که به دلیل انتشار گرد و غبارهای گرم در اینجا به رنگ قرمز و نارنجی دیده می شوند. این به ما نشان میده که موادی که از ستاره منفجر شده به فضا فوران کرده در حال برخورد با توده‌های گاز و غباری اطراف ستاره هستند. اما در داخل این پوسته بیرونی رشته‌های خالداری به رنگ صورتی روشن هم دیده می‌شوند که با توده‌هایی پوشیده شده که نشان دهنده ماده‌ای است که خود ستاره به دلیل ترکیب عناصر سنگینی همچون اکسیژن، آرگون، نئون و در مقابل انتشار غباری در حال درخشیدنه. البته مقداری از مواد ستاره‌ای هم در نزدیکی فضای داخلی حفره به چشم می‌خورند. و یک نکته بارز دیگه، بله، شاید برجسته ترین بخش همون حلقه سبز بزرگی باشه که در سمت راست حفره مرکزی در حال گسترشه، چیزی که شبیه حباب‌های کوچک دیده میشه. حالا جیمز وب در طول موج دیگه‌ای این بار نمای متفاوت و با شکوه دیگری رو از کس A آشکار میکنه، منظره‌ای که برای ما نامرئیه و اکنون به لطف چشم قدرتمند تلسکوپ وب در طول موج فروسرخ نزدیک توسط دوربین نیرکم اون ثبت شده. در اینجا نیز توده‌های رنگارنگ دیده می‌شوند که پس از فیلتر شدن نوع مواد تشکیل دهنده این سحابی رو نشان می‌دهند. رنگ‌هایی که بیشتر به رنگ نارنجی و صورتی روشن هستند. خرد غبارهایی از جنس گوگرد، اکسیژن، آرگون و نئون.
عناصری که منشأشون به همان ستاره منفجر شده برمیگردد. البته در اینجا اثراتی از رنگ سفید هم دیده می شود که احتمالاً همان تشعشعات سینکروترون باشند. و حالا هر دو عکس رو با هم مقایسه کنیم. خب برخی ویژگی ها در طول موج فروسرخ میانی و برخی دیگه هم در طول موج فروسرخ نزدیک دیده می شوند. سعی کنین شما هم تفاوت ها رو پیدا کنید. آشکارترین تفاوت در رنگ اونهاست که تصویر سمت راست درخشانتر و رنگی تر به نظر می رسد و تفاوت دیگر آن حلقه سبز پنهان است. اگر خوب دقت کنید در تصویر میری حلقه بزرگ رو در حفره مرکزیش می بینیم که به نام هیولای سبز شناخته می شود. حالا به تصویر نیرکم نگاه کنید. در کمال تعجب این حلقه پنهان می شود و این ویژگی های اسرارآمیز هر کدام از این ابزارهای قدرتمند است. مثلا حفره های دایره‌ای که در عکس فروسرخ میانی ثبت شدند در عکس فروسرخ نزدیک به رنگ سفید و بنفش دیده می شوند که نشان دهنده گاز یونیزه شده است و احتمالاً این امر به دلیل عبور بقایای ابرنواختری و شکل گرفتن گاز باقی مونده از ستاره قبل از انفجاره. اما این تصویر به تنهایی ویژگی‌های جالب دیگه‌ای رو هم از سحابی کسئی آشکار میکنه. خوب به عکس فروسرخ نزدیک نگاه کنید. در اینجا گوشه سمت راست و پایین یک حباب بزرگ و عجیب وجود داره. حبابی به نام بیبی کسئی، نوزاد کسئی. به نظر میرسد که این فرزند همان ابرنواختر اصلی باشه. اما واقعا این حباب چی میتونه باشه؟ در حقیقت این یک پژواک نوریه، جایی که نور ناشی از انفجار ستاره در گذشته به اون رسیده و گرد و غبارهای دوردست رو گرم میکنه و زرد شدنش در فضا میدرخشه. همین پیچیدگی و شباهت‌های الگوی گرد و غبار میان نوزاد کسئی و سحابی اصلی مطالعات رو جذاب‌تر کرده. در واقع بیبی کس در فاصله حدود 170 سال نوری عقب‌تر از بقایای ابرنواختر اصلی قرار گرفته. هرچند که چند پژواک نوری کوچکتر دیگه هم در این عکس ویژه به چشم میخورند. اکنون سوال علمی مهمی که کسئی ممکن است با آن پاسخ بدهد اینه که غبارهای کیهانی از کجا میآیند؟ در حقیقت مشاهدات نشان داده که حتی کهکشان‌های بسیار جوان هم در کیهان اولیه مملو از مقادیر قابل توجهی از این غبارها بودند. اینکه این غبارها چگونه بدون ابرنواخترها که خود حاوی حجم بالایی از عناصر سنگین و بلوک‌های سازنده غباری هستند ایجاد می‌شوند عجیبه. اما هرچه که باشد حضور ابرنواخترهایی همچون کسئی برای ادامه زندگیمان بسیار حیاتی است، چرا که اونها عنصرهایی همانند کلسیومی که در استخوان‌هایمان پیدا می‌کنیم و حتی آهنی که در خونمون وجود داره رو در فضای میان ستاره‌ای پخش می‌کنند و نسل‌های جدیدی از ستارگان و سیارات را تشکیل می‌دهند. پس ما با درک فرایند انفجار ستاره‌ها در حال خوندن داستان منشأ زندگی خودمون هستیم.